برای اینکه بتونیم صداهامون رو ببریم داخل کامپیوتر و اونجا روشون کار کنیم، باید اول سیگنال صدامون رو از حالت آنالوگ به دیجیتال تبدیل بکنیم. برای این کار کارت صدای ما میاد از تکنیک سمپلینگ یا نمونه برداری استفاده میکنه. یعنی از سیگنال ما یه سری نمونه برمیداره، اون نمونه ها وارد کامپیوتر میشه و توی کامپیوتر ما با داشتن اون نمونه ها دوباره سیگنالمون رو باز تولید میکنیم. سرعت نمونه برداری کارت صدای ما از سیگنال ما با سامپل ریت مشخص میشه. مثلا وقتی میگن سامپل ریت ما 48 کیلوهرتز، یعنی توی هر یک ثانیه 48,000 تا نمونه داریم از سیگنالمون برمیداریم. خب تا اینجا همه چی خوب به نظر میرسه، منتها اگر فرکانس سیگنال صدای ما خیلی بالا باشه، یعنی طبیعتا سرعت تغییر حالت سیگنال ما بسیار بسیار زیاده و ممکنه اونقدر زیاد باشه که بین دو تا نمونه ما سیگنال ما تغییر حالت زیادی داده باشه و ما دیگه تنها با داشتن اون دوتا نمونه توی کامپیوتر نمیتونیم تمام اون تغییر حالت رو دوباره بازسازی کنیم. اینجاست که دوچار یه مشکلی میشیم که بهش میگن آلیاسینگ دیستورشن یا پدیده اعوجاج آلیاسینگ. برای اینکه دوچار این مشکل نشیم، کارت صدای ما از یه فیلتر استفاده میکنه. بر اساس قضیه نایکویست باید سیگنال ما از نظر فرکانسی محدود باشه قبل از اینکه بخوایم ازش نمونه برداری کنیم تا دچار این مشکل نشیم. ما هم که بالای 20 کیلوهرتز رو اساساً قرار نیست بشنویم، پس یه فیلتر لو پس قبل از اینکه بخوایم از سیگنالمون نمونه برداری کنیم روی صدامون قرار میدیم تا زیر 20 کیلوهرتز رو عبور بده و بالاتر از اون رو برامون حذف کنه. به این فیلتر که داخل کارت صدای ما قرار داره میگن آنتی آلیاسینگ فیلتر و کارش اینه که از پدیده آلیاسینگ جلوگیری کنه.